مشکل اساسی دوباره یعنی شما دارید جمع‌بندی میکنید یا اینکه بس بر این هستش که افراد نه جمع‌بندی میکنم برای که فرصت هم محدود 10 دقیقه دیگه بیشتر نیست. میخوام اینو بگم که ایرانیانی که تو آمریکا هستن اگه 100% فرض کنیم اونکایی که هنوز پایبند عملی برای آزادی ایران هستن شاید 20% هم نیستن. 80% بقیه شاید 30%شون بالا یه ذره عمل بکنن. 50%شون که بیشترشون هم میلیونر و میلیاردر و ثروتمندن دیگه کر نمیکنن عباد ایران. ما تو آمریکا میلیونرها و میلیاردرهای ایرانی داریم که میلیون ها دلار، وقتی من میگم میلیون ها دلار واقعا منظورم بالای 10 میلیون دلاره، به مؤسسات آمریکایی هدیه میکنن. به خاطر چی؟ به خاطر فقط یه اسم داشته باشن تو فلان دانشگاه که یه کرسی دارن یا یه سالن دارن، اسم اون کرسی هم میذارن کرسی ایران. اما من باشون که صحبت میکنم که آقا شما داری 20 میلیون دلار یک ایرانی مسلمان 50 میلیون دلار به دانشگاه سان دیاگو پول هدیه داده به خاطر یه کرسی ایران شناسی. باش صحبت کردم که عزیز دل من از این 50 میلیون دلار 40 میلیون دلارش رو میدادی، 10 میلیون دلار میذاشی یک خانه ایران درست میکردی. شما میدونید ما تو لس آنجلس هنوز یک خانه ایران نداریم، یک کتابخونه مرکزی ایرانی نداریم، نه و بابت مسلمانان، نه بابت یهودیان، نه بابت کل ایرانیان. ببینید رهبران اجتماعی ایرانی از هر فرقه واقعا رهبریتشون رو گم کردن. شما اون کتابی که من نوشتم در مورد خاطرات جناب آقا میادی داره، نمیدونم خوندین یا نه. بله، اگر ممکنه بیشتر به درباره موضوع